توی این سوال یک جرم 800 کیلوگرمی داده شده که مرکز جرمش در نقطه G هست و توسط این دوتا چرخ روی ریل بالا در حال حرکته. صورت سوال میگه اگر چرخ A بیرینگش قفل بشه، یعنی دیگه در حال دوران نباشه و نتونه دوران بکنه و قرار باشه روی این ریل سر بخوره، مقدار نیروی P لازم رو پیدا بکنید. وزن 800 کیلوگرم هست و ضریب اصطکاک رو هم داده 0.3. خب این جسم روی این دوتا چرخ قرار داره، پس ما اینجا دوتا دونه نیرو داریم. اسم یکی رو میذارم N1، اسم یکی رو میذارم N2 و چون چرخ آ قفل شده، اجازه دوران نداره، خلاف جهت حرکتش و قرار سر بخوره، خلاف جهت حرکتش یک ضریب نیروی اصطکاک خواهد داشت به مقدار مو N1. خب میایم روابط تعادل رو برای این جسم مینویسیم. اولین رابطه سیگما fx مساوی با 0 هست. سیگما fx مساوی با 0 رو اگر بنویسیم، مقدار نیروی P بایستی با مقدار نیروی مو N1 با هم برابر باشه. پس P برابر با مو N1. اگر P رو لازم داشته باشیم، لازمه که N1 رو به دست بیاریم. خب رابطه دومی که می نویسم، میام یه رابطه گشتاور می نویسم حول این نقطه C. این نقطه هست که N2 و مو N1 ازش میگذره. پس می نویسم سیگما M حول نقطه C برابر با 0. خب چی به دست میاد؟ میشه پی ضرب در فاصلش هم هست 4 منهای 500 میلیمتر، منهای نیم متر، میشه 3.5. پی ضرب در 3.5 گشتاور ساعت گرد داره. پی ضرب در 3.5 گشتاور ساعت گرد داره. دیگه چی داره؟ N2 و مو N1 که از نقطه C رد میشه، یه N1 هم گشتاور ساعتگرد ایجاد میکنه حولش. پس به اضافه N1 ضرب در بازوش هم که هست 4، به اضافه N1 ضرب در 4 گشتاور پاد ساعتگرد 800 رو داریم برابر با 800 ضرب در 9.8 ضرب در فاصلش هم که هست 2 ضرب در 2 متر. خب میتونیم بیایم و مقدار مو رو مثلا جایگذاری کنیم توی این عبارت. میشه مقدار این عبارت ها رو ساده بکنیم، میشه 3.5 پی به اضافه با 4 تا N1 برابر با سمت راست هم 800 ضرب در 9.8 ضرب در 2 میشه 15680. 15680. خب میتونیم مقدار N1 رو از این رابطه به دست بیاریم. میتونیم مقدار P رو جایگذاری بکنیم توی این رابطه. اینجوری شاید ساده تر باشه. پس من بنویسم 3.5 ضرب در این زیر بنویسمش 3.5 ضرب در، به جای P میذارم مو N1. مو رو هم داریم 0.3 ضرب در N1 به اضافه 4 تا N1 برابر با 15680. خب میتونم مقدار N1 رو به دست بیارم. مقدار N1 میشه 15680 تقسیم بر پرانتز باز 3.5 ضرب در 0.3 به اضافه با 4. مقدار N1 میشود 3105. حالا مقدار N1 رو دارم جایگذاری میکنم توی رابطه P. پس P میشه 0.3 ضرب در 3105. 0.3 ضرب در 3105 میشه 931.5 نیوتن. مقدار P برای اینکه این جسم با چرخ آ سر بخوره روی ریل و حرکت کنه.